علیه السلام چرا بیشتر خطبه هایشی بیشتر نصیحت هایشی درباره دنیا یا مذمت دنیا بیان کرده؟ حالات هم تر بوده. های ایمان در تذکر میده که وش کنیم که یعنی دنیا اینطوره، دنیا بے وفایه، دنیا اینطوره. اگر از دنیا رفتیم دیستایش ببری جنازه آویزه است هیچ چی هم نداریم. ما دنیا را 3 مرتبه طلاق دادم. قدر بیان کرده. به خاطر فضا را امام در میخوایم میریز با شما اینطور باید که امت رسول خدا در این مشکل مبتلا شده. اگر زندگی از ما زندگی ماشین جور شده، زندگی مادیگرایی جور شده، دنیاوی جور شده، امام ظهور بونه مو میگه بس چیه تیر شد دیگه امام ظهور کرد. لذا در اسلام هم تعلیمات اسلامی متوقع دنیا بسیار مذمت شده. معنای از اینکه دنیا مذمت شده چیه؟ امشو میخوایم بگم یک معتدل، یک متوازن نظریه نسبت به دنیا ما امروز باید بفهمیم تا از گیر ما افراط تفرید نشده. بعضی همدن 10 سال پیش یک جایی بوده، بعضی علما هم ترکیز بس که زهد و تقوا را گفت بچه خانه پڑھائی خیله داده بود، خاندوی خیله داده بود، تمام روز در نماز ساده بود. موت نمیخوایی. ما میخوایی که دین را گودیشو گفتم یک متوازن دین. کار کی در تو مونی برای اولادهای خو کار مونی، برای فرزندان خو کار مونی، اینا ثواب داره. الکاسب و حبیب الله. خب درباره ازی تو توجه کنید. درباره ازی که دنیا مورد مذمت قرار گرفته 3 نظریه ہے. چند نظریه ہے؟ 3 نظریه ہے که دنیا بد گفته شده. علما، مفکرین مگی، خطبا مگی، ذاکرین مگی 3 نظریه ہے. منش یکی خوب دغور تو گوش کن. دنیا فی ذاته، نفس دنیا، ذات دنیا بد است. این نظریه که هر کس بیان کرده این نظریه را او دیگه رای زندگی خود بالکل بند کرده که دنیا هر چیزی بنده، یعنی مای کم بده. بعضی ای تر نظر داده تمام چیز دنیا. خب ازنا پستانی که تمام چیز دنیا بده، خب ما چیکار کنیم؟ چطور زندگی کنی؟ طریقه زندگی چیه؟ اونا هم گمو قضیه نیم یک ټوکر نانم که ملاو شد، یک دنه شورم که پوشید، یک بنیان پوشید، بس کافیه. برید نه جنسی لذت اٹھاو کو، نه ازدواج کو، نه گو عالیشان خانه داشته باشی، هیچ. این نظریه باطل است. باطله که دنیا را موگه که تو بس لبید دنیا را برد کو زندگی کو، برد صحرا زندگی کو. بعضی هر موشنده موگه کوتل مورد دیگه گفته میشنه دال مبرب مخرن اون تو موگه زندگی کو. وقتی این نظریه را گربایی کم تحلیل کنی، کم واس کنی، بعضی هم دایی تر گفته نظریه را گفته این نظریه ای که دنیا را خود شربت موگه تو هیچ چیزم نداشته باش، تو عصیم نکو، تو اولادم نداشته باش، تمامی وسایل دنیا، تمامی نعمات دنیا بدسته. این نظریه معنی دیزیه که یک مش منی کجا بپره، منی یک نالی او نالی گنده نالی بپره، رای فرار نداشته باشه. بس مش ورمونجی بیچاره سیسک که چو کدا که است از دنیا بوره. مو این نظریه را قبول نداره. ما میخوایم که شما رو یک سمتی که معتدل باشه، یعنی یک منی ترازو که پردیش اردوش برابر است، مو دین را اینطور باید بفهمیم. یک نفر آمد، یک زن آمد گیری رسول خدا گفت رسول خدا گفت چیه؟ گفت شوهر ما رفته، شوهر ما 4-5 روز که جا اول نمیگره، یا مدت چیه گفته 4-5 روز کجای در مسجد شو روز در دعا خواند رਹੀه. رسول خدا آدم رایی که تنبیه که چی را بسیار سناو دا چی را که چکاری دارم تو زن خود برد، تو زن خود علا اول بیگرشی، اولاد خود علا اول بیگرشی. دینی رو نمگه که تو برد مسجد برد بشی تا هم روز دعا بخوان. ازا این نظریه که ما زهد را دیگر همونه پیش مونه، این بسیار واقعا انتر گفتم منی موش رو یک موش یا یکو حیوان دیگه من یک نالی بپر کرایشم بند باشه، من یا بیچاره دست پای بیز ناخری از بین بوره. ازا این تایی که ما دنیا فل پده هر چیز چی پده.
موین قبول داره یا نداره؟ نداره، قبول نداره. دویمه نظریه که ما میگه دنیا بد است، اینا میگه شما چی نظریه دارین؟ اینا میگه ما روایات داریم، ما دلیل داره که بعضی روایات گفته که دنیا اینطوره. خب شما چی میگین؟ عنوان چی میدین؟ موضوع شما چی میدین دنیا رو که مزمت شده من روایات، من قرآن، من نجوم بلاغه؟ مگر دنیا فی ذاته اول نظریه ما قبول نداره. مو دنیا رو که موگی قبول نداره، محبت دنیا رو قبول نداره. محبت دنیا رو قبول نداره. من روایات هم ده حب دنیا مو قبول نداره. مگر انسان که ده محبت شدید دنیا مبتلا شده، یا تا محبت مثال میزنم که یک نجف یک دن عالم بود، همیشه من منبر بال مشود گفت دنیا محبت دنیا اینطوره، محبت دنیا اونطوره، دنیا رو کسی کچی محبت داشته باشین فلان فلان فلان. تا خانهش یک دوست که تو که دیوانه خوب خانه گاڑی هم داشت، پرده هم بود خانهشی. یک درویش مایا مگه که خانه دستک میده، مگه که عالم بر میشه، مگه تو تمام روز دمری منبر مگه دنیا دنیا بده دنیا بده، خود درو اینا ایش میدی درو ای به وقت مور بازی میدی درو مولا هر مگه نه به وقت مولا بازی میدی آدم. او شیر مگه ما بیا ماش تو جواب تو میدم در کجا بوری اول زیارت نجف بوری از کوفه بوده تا نجف ده خیال من ترا بوده که بوری زیارت نجف زیارت مولا رمونی بس ما تو جواب میدم. این مگه چی رای مش نیست ویرا تقریبا 1 کیلومتر 2 کیلومتر کی ته اونا هر چه فاصله ہے یه دفعه درویش دیان چی مای مگه او کشکول ما خانیت منده کشکول تو کشکول من یہ عالم شیر میگره و تو کو ما از خاطر زیارت پورا مهر خوریله دادم تو کشکول خورم یله نمیتنی. پس تو نسبت از مکه بیشتر نسبت به دنیا محبت داری، هرچند که تو یک کشکول داری. در آخرین لمحاتم علماء موگه که بعض اوقات شیطان کی بازی میده، ده گڑی بازی میده، ده گو ریزه سماوار بازی میده انسان را. روایت نقلات زیاد شده، حکایات زیاد است. موی دویمه نظریه که مای موگه محبت دنیا مزمت شده، متاسفانه مو ایره قبول نداره، ایره قبول نداره. خدا نظریه سیوم چیه؟ نظریه بعد صحیح چیه؟ نه دنیا رو فی ذات هی مو قبول داره که بد است، نه محبت دنیا رو که مو یار اینقدر محبت نداشته باشه دنیا. مو ده جواب از دویمه نظریه خبر چی میگی؟ میگی تو کو چاره نیه که مو که دنیا محبت کنی. دنیا چیه؟ دنیا نیه دیگه، این دنیاه اولاد دنیاه جزء دنیاه دیگه. یک مادر تو نسبت به اولاد چقدر محبت داره که نسبت باید بال چونه ما خوان محبت انداخته دیگه. تو میگی ما دنیا محبت نکنم، تو خلاف فطرت خود رو گپ میزنی. بس ما ممکنه دویمه نظریه والا مگه که بابا خب نظریه سیوم چیه دیگه؟ منی روایات هم خونده دنیا راس کل خطیئه. محبت دنیا فساد کا جڑ شکست محبت دنیا ہے. چی مسئله ہے؟ مو مگی تو کو کم زر دقیق مشه شهید مترید زمینه کتاب همای مگی کم زر دقیق شو. مو ولا نظریه قبول نداریم. دویمه نظریه مو کم زر به توضیح کده قبول داریم. مشه سیمه نظریه اویه که محبت دنیا بدگمنیه. انسان خانه داشته باشه، انسان یک الماری داشته باشه، انسان یک قالین داشته باشه، هیچ بد نیه. انسان که اولاد خو محبت مونه خدا انداخته ما پایین اسم. انسان که از خاطر اولاد چی کاران هم نه حرام هم مخوره. بس چی بدل؟ اون محبتی که در مقابل آخرت قرار بگیره. یعنی هم و غم تو دنیا باشه، آخرت تو فراموش کنی. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر و ابقا. آخرت باقی رہنے والی چیز است. آخرت خیر است. دنیا خوشی که بگی تمام چیزی بد است نه.
تو دمنی یک ایرپورٹ موری دمنی یک اسٹیشن موری بورڈنگ ایرپورٹ موری بورڈنگ کارڈ ہم جوڑ کے دے کہ بھائی فلان فلان ٹائم جاز تو اس ٹائم شی تو باید گیٹ نمبر 26 23 بور بیرس تاکہ تو رزوی بنی جاز بیشندن جاز ہمی طرح دیگه تو بورون شیشته درو مسافرها درو مورا بورڈنگ کارت نشو میده تاکہ سیٹ تو رستیش نشو میده بنی جاز تو بگی ما همین شیشتو بیا بور بچه خانه خو نه خانه از میلمی ایرپورت مگه هیچ کار شده دیو نشده شاید تو بلی جاز نبرم بگه ایرپو برده کراچی گیدو بندر پاگل خانه چونکه تو ایرپورت شیشته درو نمورا درو دیگه تمام چیزی تیار اگر مو دنیا رو اینی تر توخ کدی مزانی من برادرانی من که دنیا اینی خانه میا دنیا اینی که ما نممرم دنیا اینی که ما بس اینی تمام هم غم از من اینی باشه چون هم غم از من تمام دنیا است ما باید بازی امور باید چیکار نه فرات مونه باید رشوت بخوره باید بازی بیده بعض دکاندارا بیچاره کو بعض ریڈی والا کیلا میگیره یا آم میگیره بعض از مو سوال پرسن مگه آقا یک جای مو رفتی کرایه بس را میخوای بدی او کلندر ما اصلا توجه نکرد ما هم خواب انداختم خود خوره از ما هیچ کرایه پیسه نگرفت بعض دکاندارا بیچاره باکول است پیر است تو مور یگو روخن از گیش میگیری یگو چیز میگیری شده ای داده بری مرد بچه او مردم ها موری میگی مرد یک کیلو دال بدی او بیچاره خیاله که ما پیسه زیرا گرفتم دالرم تور میده و واپس هم پیسه تورم یک کم اضافی تور میده او آدم میگه یار اینی ہے نا بیوقوف آدم دالر مرد اضافی پیسه میده پیسه دبل جیب پر نکده خو اگر تو دنیا اگر تو مشغول بودی ایمی تر مشی 10 سال بعد دفعه گو عالم تقریر مونه یگو کسمای دباره میگه بابا حقی مردم تو خورده اونو جی دنگودونگا تور بسیار زیاد ممکنه تور عذاب میلاوشونه آها 10 سال پیش ما رفتم فلان دکان رفتم گفتم یک کیلو یک درجن تخم مرغ بدی او امر مرغ دادم پیسه اضافی مردد بیچاره آواز چی کردم والو مرده چیکار کنی تغضب شی مون انسان این چیه یه موی که ما امو لحظه ای که درو گناه مونم امو لحظه ای که ما حق از دکاندار مخروم ما در غرق دنیا بودم ما آخرت فراموش کردم ما عذاب قبر فراموش کردم ما کردم ما نموندم پیشنهاد سال در ایام فاطمیه برای بعضی برادران گفتم چون نو استقصه شاید اینجا گفتم یا دیگه جای گفتم یک نفر بود پیشی کد اسرائیل که اسرائیل مو فهمید که اسرائیل کجا ہے اسرائیل خبری کی چیکار درمونه نه یعنی این اسرائیل خبر چیکار نه اسرائیل چیکار نه ها اونجا که استشمار مبردی گولا با این آدم اسرائیل خبر میشناسید حکایت البنش درس است راست دروغ فعلا حکایت گفت اسرائیل میشناسید میگرید اسرائیل تو تام کرد از اسرائیل کیسه یک روز ما مثال کے طور پر از مسجد ولی سر برش تاثر گلی کی ما تو خط کی اسرائیل استاده ہے این طرف ازی تو اون درو یہ گفت والا اسرائیل درو ما مار بیگر اسرائیل طرف ازی بو تو خط رہی یہ بندے خدا از بروری کے است فرار بوٹکس بیگر ٹوٹی بیگر جاز بیگر حسین گورد کراچی تو طاقت دید کی اسرائیل اونجا رسیده ہے میخواد دم زمین رو گفت صبر صبر کچھ ما ایک سوال دارم اسرائیل صاحب گفت چی گفت تو پیش مسجد ولی است طرف از من گرگر تو کدی گفت او بے وقت ما طرف از تو گرگر تو خزی قادر مکدم کہ تو گیری مسجد ولی است چی کار منی دم از تو خدا حسین گورد لکھائی ہے خود تو فرار قدماتی خود تو فرار قدمات خمو شما ايش معلوم نہیں است زانی من برادران من کی کای بوری عمو لازم که انسان گناه مونه عمو لازم متوجه باشه که میال اگر از کاکوتاک من گرفت چیکار کنم کار تمام دیگه یک دیگه هم که کاش مام کد اسرائیل دوستی پیدا کنه یک دیگه گفت که مام کد اسرائیل دوست گفت تو چطور دوستی گفت ما اسرائیلی گفتم که هر چیم دم از من گرفتی یک ماه دو ماه سه ماه مرکز مهلت بدی ما هم توبه مبکرم حساب کتاب خود کنم اسرائیل گفت ٹھیک ہے یار مست دوستی دوست استی بھائی
چند دیر بعد اسرائیل جان از ما دم چی گفت این چی دوستیه تو گفته بودی که ما تو 3 ماه 4 5 ماه تیم میدم ما برم حساب کتاب کنم خمس خو بدم حق مردم خوردم اونها را بدم توبه کنم اسرائیل کو ما تو چند بار اطلاع دادم کو چطور مرخ نمادی گو بچه تاته تو فوت کرد اطلاع بود بچه خاله تو فوت کرد اطلاع بود یک از برادرای تو فوت کرد اطلاع بود تمامی نه تو متوجه نشدی تو نفهمیدی دیگه مو تو خود غفلت مبتلا میشی خیلی مو نمومری بعض وقت دبرتی تشییع جنازه درو جنازه رو مبرن خود مو جنازه درو مبری این ایش سوچ نمی یار منیمزی که یک روز مامستم کالم کی ما لیزازانی من وقت جوان ها رو وقتی که رفتین دیگه تاقیتن حتی کمبل موبایل واس کدین اونجا زور میخواه که ایگو سایت غلط رو توخ نکنین ایگو غیر شرعی فیلم توخ نکنین اونجا بگی خدایا اول خدا رو توخ مونه بابی تو گوانیه مادر گوانیه بیرار گوانیه شاهد اصلی کیه خدای روز قیامت اگر امان ما اینی گناه کرده خدایا ما خدا کوتا کسا نبود گواه ما ایم خدا مگه خدا که اگر گواه شد پس کار تمام دیگه خدا اگر گواه شد کار تمام است عزیزانی من برادران من در عالم برزخ و در قیامت و عزیزانی من اونهایی کار مایا که اعمال کار مایا که نیکیایشی کارهای خوبش زیاد باشه یک نفر بود منی قبرستان یکی از علما بود آیت الله اصفهانی مو گفت نام شیال ما زیاد نیه لیکن به حال یک عالم قصه شی کدا بود و ما در قبرستان شیشته بودم گفت یک جنازه رو آورد مردم لا اله الا الله لا اله الا الله چشم بصیرت چی باز شد همزی عالم باز شده بود گفت منی قبر کی مرده رو اشت یک لحظه بعد دیدم یک بسیار نورانی خوب خوشنما یک جوان در منی قبر رفت یک لحظه بعد دوباره دیدم که یک دانه بسیار خطرناک سگ همانی از این قبر رفت خدای چی ماجرا یک لحظه بعد دیدم که ام خوبصورت جوان نورانی کی بود از منی قبر برشت رفتم همت کردم بایی تو کیستی ماجرا چیه گفت مو اعمال خوب شی یک ما اعمال خوب شی مو اعمال بد شی سگ چون در دنیا اعمال بد شی قوی بود زیاد کده اعمال بد را گناه کبیره فیلمای غلط طرف ناموسی مردم توخ کدو بی حیایی بی فتی زیاد بوده اعمال بد شی زور شد مرز قبر برکت و آلی تا قیامت را اینمی اعمال بد شی است که ایره درو دنگ زده بور و ایر زخمی کده بور حق مردم رو خورده حق یتیم خورده دکاندار رو رفته پیسیش خورده بربیدی زنی من فورا حساب کتاب کو خصوصا اگر حق اطرافیار و رشته داران خورده و تعالی خبر دخته خود خورن کرکی عبدالله سر داده خود خور اگر خبر دخته بس بفهم که تو دمزو مرضی که 14 سال پیش امت رسول خدا مبتلا شد و نواسه رسول خدا را داود ادناک حالت شهید کردن و در غمش نشد کسی مست نشدن بفهم اون دمزوی خیال نباشه لبیک یا مهدی لبیک یا حسین نه یک داستان دیگه بگم بس ختم منی روح الحیات کتاب زیاد جایا ما گفتم این داستان را بری شما مگم شاید آقای خادم شنیدم باشه تذکر میده پروانه داره یک نفر بود در منی جنگل بیتر مورفت حکایت که از پس شیر لگید شیر درنده این بیچاره گفته شیر بر مخرب دبل دمزی دوران پایش سلیپ کرد منی یک چاه پرید چاه که پایش سلیپ کرد این درو منی چاه رهیه دمزی دوران هم دیوارهای چاه میگره یک خاشا انتر مایه درخت مانند ولی انتر دید باز دیوالا بر موشه این زو انتر میگره مضبوط میگره تو اونه بال کی شیر واه چیکار کنم بال برم خمر مخره دیگه تا کسته مگه تا خو یخو بسیار تایا و اوچه
یک دیگه توق که مارهای ریز مارهای بسیار خطرناک زهرآلود کبرا میگین هر چی میگین چیه کبچه مار تا مار بالم شیر این شاخه را خاشه را که گرفته یا شاخ امزی درخت که گرفته زد دیوال دی توق مونه که درو دو دونه موش یکش سیاه یکش سفید درو امو خاشه درو خورده رایه در این دوران همی خاشه در نبی دیوار چا اصل است شید ناخون خم ترکیسته گمیزنه تو بامگه چی شیرینه در اصل خوردو مبتلا بشه مصروف میشه نورش جال مونه درو اصل را شیرم زیاد چی مورا مارم زیاد چی مورا او موش سیاه و سفید که درو خاشه را کندم نکی آویز است او زیاد چی مورا اصل درو خورده رایه اون مگه تشبیه میده علامه باقر مجلسی رحمت الله علیه که شیر بال که درنده که درو انتظار که رفتی هم سر تو کسا قرب اب قرد کنه تام که ماراسته ای موت مرگ همیشه انتظار از شما موش سیاه و سفید شب و روزه خودی شاد اصل چیه؟ دنیاه انسان در دنیا اینقدر مگن شونه اینقدر غرق شونه مرگ زیاد چی بورا آخرت زیاد چی بورا جان کندن زیاد چی بورا تاریکی قبر زیاد چی بورا زانی من برادرانی من او مشه چی؟ اونو دنیا که است پست است این دنیا رو مزمت شده در روایات زمو باید زانی من خود خوب خدا شاید خود خوب چقدر مو غیبت ها کردیم چقدر تهمت ها زدیم چقدر بیرارها ما باید خود نمیلگ از خاطر میراث از خاطر ارث مو کشنه دیگه خود پس پشت دیگه خود چی گبایی کسته نمیزنه از خاطر چند روز دنیا چند روز او خدا را که مو شما یاد نکدیم و خدای رحمان که یاد نکدیم چقدر او قد از مو محبت درستانی من واقعا نمیتره گناه بره گناه گناه بره گناه گناه بره گناه درو میگنی نه بعض مر نان میده ریسک میده درو آبروی مر حفظ کده استرام کده زیاد آبروی مر حفظ کده روز قیامت کی پرده ها چاک میشه بابا فلان آدم مجلس می خواند وای خو تو گناهکار بوده فلان آدم که حج رفته بود کربلا رفته بود خو یعنی ترسته وضعیت چی پرده ها چاک میشه اینجا خو پوچی دیگه نه دیگه خو کنه سلام دعا می سلام علیکم سلام خباست های درونی مر خدا پوچ کده یا ستار الغیوب خدا ستار است لذا زانی من آخری شب است ارزی خاطر انتخاب کردم که پای به طرف خدا بای خود خرج کن عمر درو تیر شده رایه دیگه نماز کو بخوانیم مسجدار آباد کیم دعاها آباد کیم معنویت بیرون معاشره گنٹه نشین لبی تھوڑا لبی نالی بدبویی کسته بوری بیشین ٹائم گزاره کی عبادات خور کسته کنیم صحیح معنی خب گفتم من شبی عاشورا شبی عاشور دیگه یک لبا آواز زنبور زنبور معنی زنبور میمد یعنی سبحان الله دعا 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 منی سجده بودن در شبی عاشور جوان های عزیز علی اکبر علیه السلام در شبی عاشور در سجده بود در دعاها بود در مناجات بود مشمو هم باید اینتر باشیم نباشه نماز از ما بسم الله الرحمن الرحیم ولا الضالین ختم نماز باید نماز مو باشه یعنی من برادران من امیدوارم که این شوکی نتیجه تمامی گوار گفتم و می استهزان من عاشورا یعنی آشتی به خدا خدا را باید در زندگی خود کوشش کنیم که تمام حقوق که مردم در گردن مدر بازی ده مردم را پیسای شی این شو بر تصمیم بگیری راته کنیم بر بیدیم
امروز مرگهان موتها پیر و جوان هم نمیشناسه. اسرائیل صاحب کسته ایتنیه که بزوریا پیر شده اونا رو میگیره خالد نمیشه. نه جوان ها هم درو میگیره. خیال نکی مو جوان است تکراستی مو نمومری. خدایا تو کمک کو دستایز مون بگر مو ناتوانی باید ناتوانی خودگیر پروردگار عالم اظهار کنی. ما خود خو میشم خدایا ناتوان است تو دستایز مون بگر تو از ریاکاری و از گناه و از فحشا و از منکرات دستایز مون بگر و الا ما نمیتونم خدایا ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. وقتی که پیامبر تو در از تو کمک میخوای مو از تو کمک میخوای مو خود پیامبر کجا بود کجا. ای خدایا تو رو قسم میدم به ابا عبدالله علیه السلام تو رو قسم میدم به ازی ولی است تو که قربان کرد خود خورا در راه ازی که مو هدایت پیدا شد هدایت کنی یعنی هدایت شونی مو